وقتی QCY دید مدل T13 پرفروش شده، حالا داره مدل جدیدتری از T13 رو ارائه میده. سلام میلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. دو تا هندزفری پرمخاطب و پرفروش از برند QCY، یکی مدل T13 بود، یکی هم مدل T13 ANC. هر دو رو با هم دیگه مقایسه کردیم، بررسی کردیم. ویدیوش هم تو کانال یوتیوب هست، میتونید برید ببینید. حالا که QCY دید این دو تا هندزفریش خیلی پرفروش شده، اومده با همون اسم با یه ورژن جدیدتر دوباره یه هندزفری روونه بازار کرده، T13X. حالا تا آخر این ویدیو باید بررسی کنیم ببینیم این هندزفری چه قابلیت‌های جدیدی داره. فقط یه مدل جدید رو اضافه کردن که اسم خالیه، یا نه واقعا یه هندزفری متفاوته، چه خوبیای بهتری داره و چه چیزایش فرقی نکرده. تا آخر ویدیو همراه ما باشید. منتها قبلش همین الان کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب بکنید، ویدیو رو لایک بکنید و با ما همراه باشید. برای بررسی این هندزفری علاوه بر اینکه مشخصات و جزئیات و اون اعداد و رقمایی که خود شرکت گفته رو بهتون میگیم، حس و تجربه استفاده خودمونم حتما باهاتون در میون میذاریم که بهتر بتونید با اون دو تا مدل قبلی مقایسه کنید. از طراحی شروع میکنیم. رنگ سبزش متفاوت شده. قبلی نارنجی بود، این یکی شده سبز، یکم هم خوشگل‌تر شده. اما خود کیس و خود هندزفری‌ها خیلی تفاوت مهمی ندارن. البته روی کیس براق شده، دور کیس مات شده و جنس متریال به همون کیفیت هست. خود هندزفری هم خیلی شبیه قبلیه، تفاوت زیادی ندارن. ابعادش، شکلش، وزنش، حتی نحوه قرارگیریش مثل قبلی است. یعنی خیلی نیومده روی ظاهر کار بکنه، فقط سعی کرده که همونو دوباره تکرار کنه. تنها تفاوت چشمگیری که کلا بود، یکی رنگ جعبه بود، یکی هم براق شدن این کیسه که به نظرم اتفاقا نکته منفیه. خیلی اثر انگوش میگیره و خطم زودتر میفته. اونا مات بودن و این کثیفی و این چرک و اثر انگوش رو نشون نمیدادن. اما جدا از بحث اینکه با مدل قبلی تفاوت ظاهری نکرده، باید ببینیم که قرارگیریش رو گوش راحت هست یا نه. باید بگم که با توجه به اینکه استیک داره، کمک میکنه که رو گوشتون هم خوب وایسه، هم وزن مناسبی داشته باشه، هم برای مکالمه مناسب باشه و در کل اینجور هندزفری‌ها با این نوع شکل سری پرطرفدارترین هندزفریان و تقریبا رو گوش بیشتر افراد فیت قرار میگیره. برسیم به بحث اعدادی که توی باتری و در اصل پلی تایم و میوزیک تایم داره. مدل T13X میگه 8 ساعت هر کدوم از هندزفری‌ها و مجموعاً 30 ساعت با کیس میتونید ازش استفاده کنید. جالبه که تو مدل T13 ANC استندبای فقط رو جعبه نوشته شده بود و تو سایت ها اعداد مختلفی بود. 8 ساعت و 40 ساعت بیشترین چیزی بود که بیان میشد و تو T13 معمولی 7 ساعت و 80 ساعت استندبای یا همون 30 ساعت یا 35 ساعت مجموعاً با کیس بیان میشد. حالا من این نکته بگم، همه این اعداد تقریبیه و خیلی فکر نکنید که نسبت به اون که اون 40 ساعت این 30 ساعته پس باتری اون قوی تره. نه، لزوما اینطوری نیست و واقعیت اینه که اصلا اینطوری. پس پلی تایمشون چجوریه؟ هیلاتل اینقدر میگی دقیق نیست. 4-5 ساعت هر کدوم از هندزفری‌ها، 24-5 ساعت هم با کیس. تفاوت ستار هم در نظر نگیرید تو باتری. فکر نکنید که به خاطر باتری قوی تر مثلا این مدل رو بگیرید بهتر میشه. این از این. بریم سراغ اپلیکیشن. اینجا جاییه که باید بهتون بگم گول این وین نویز کنسلینگ و 4 تا نویز کنسلینگ میکروفون رو نخورید. این هندزفری نویز کنسلینگ نداره. نویز کنسلینگ به اون معنی که بتونه حذف صدای اطرافو داشته باشه نداره. اینکه صدای باد رو میتونه یک کمی کم بکنه، یا اینکه میکروفوناش قابلیت اینو دارن که در اصل نویز اطرافو بگیرن که مکالمه شفافتری داشته باشید. اینا نویز ریداکشنن روی میکروفون و حرف من سندش اپلیکیشنه. شما هیچ گزینه‌ای برای نویز کنسلینگ نمیبینید. سه تا سبک اصلی تو اپلیکیشن هست. استاتوس که فقط شارژ هندزفری رو میتونید ببینید. تو قسمت ساوند اکولایزر رو میتونید تنظیم کنید و همینطور ولوم صدای سمت چپ و راست. و اکولایزر هم باید بگم هم یه کاستم داره، هم میتونید بین مودای خودش پاپ و دیفالت و بیس و راک و اینجور چیزا انتخاب بکنید. و اما تو ستینگ هم میتونید شخصی سازی حرکت، یعنی لمس روی گوشی ها رو بکنید که با یه ضربه چیکار کنه، با نگه داشتن چیکار بکنه و با 3 تا ضربه چیکار کنه. هم میتونید که اگه هندزفریاتون گم شد تو خونه شلوغ پلوغ بزنید این صدای ازش در بیاد، این صدای در بیاد. هم میتونید روی نقشه هم ببینیدش البته. و یه گزینه داره که میتونید مثلا اتوماتیک بگید که بعد از یه تایمی خاموش شه. یه گزینه داره که مناسبه توی خواب، یعنی موقع خواب لمسشو بند میکنه که روی بالشت رو اینا که هی میخوره، مثلا آخر شب دارید یه پادکستی گوش میدید یا موزیک گوش میدید، هی قطع و وصل نشه
و دیگه این لمسه کار نکنه. یه گیمینگ مود داره که خیلی تاثیرگذار نیست، ولی حسش اینه که اگه خواستید گیم بازی بکنید لیتنسی یا تاخیر رو یه مقداری کمک میکنه که بیاره پایین، یه مقدار کوچولویی، و همین دیگه خیلی چیز خاصی نداره. ولی بهتون بگم که باگ هم داره اپلیکیشنش. تو اتصال گاهی وقتا اذیتتون میکنه، صفحه‌اش لود نمیشه یا اینکه دوباره دیسکانکت میشه و یه مقدار اتصال ضعیفی داره. ببینید کسایی که اینو میخوان انتخاب بکنن و جزء گزینه‌های خریدشون باشه، طراحی، شکل قرارگیری اپلیکیشن و قیمتش رو در نظر میگیرن. اگه کیفیت صداش هم خوب باشه، ارزش خریدش میره بالا. بریم سراغ بررسی کیفیت صدا. کیفیت صدای متوسطی داره. انتظارات شما رو تو بازه قیمتی خودش برآورده میکنه. مقایسه با نسل قبلش باید بگم تفاوت زیادی به چشم نمیخوره، یا اگه به چشم بخوره خیلی فاحش نیست که بخوایم اینجا به عنوان مثلا یه درصدی اختلاف صدا بهتر یا بدتر بودن از QC T13 خالی و T13 ANC بهتون بگیم. در یه سطح قرار میگیرن. فقط حسش اینه که تو اپلیکیشن اکولایزر رو داره. اگه احساس کردید صدای بمش زیاده، صدای زیرش زیاده، میتونید این شخصی سازی رو بکنید تا بالاخره صدای جذابتر بشه. باید در نظر بگیریم داریم یه هندزفری 800 تومن 900 تومانی رو بررسی میکنیم و به نظر من تو این لول صدا کاملا صدای معقولی داره، ولی در کل صداش خیلی حرفه‌ای نیست. تفکیک صدا متوسطه، نمیتونید جزئیات صدا رو خیلی قوی بشنوید. صدای بیس هم خیلی عمیق و جذاب شنیده نمیشه. رسیدیم به جنبندی هیلاتلی، جایی که این سه تا مدل T13 واقعیت اینه که به نظر من خیلی فرقی ندارن و در واقع این شرکت برای اینکه بتونه مثلا مدل جدیدی ارائه بده تو این بازه قیمتی، اومده با اعداد بازی کرده، یه ایکس گذاشته کنارش، دوباره روونه بازار کرده. به نظر من همچنان T13 ANC به خاطر داشتن نویز کنسلینگ ارزش خرید بیشتری داره. اگه این ویژگی رو بذارید کنار، هر کدوم که ارزون تر باشه رو بخرید به نفعتونه، چون در واقع قابلیت‌های یکسانی دارن از نظر اپلیکیشن، کیفیت صدا، تقریبا پلی تایم و حتی جنس و متریال بدنه. امیدوارم که ویدیو به دردتون خورده باشه و بدونید که گاهی وقتا شرکت‌ها فقط مدل جدید میدن و لزوما قرار نیست که اتفاق جدیدی هم توش افتاده باشه.